یک نکته مهم در باب ورزش‌های بین‌المللی موضوع رژیم جنایتکار صهیونیستی است. این خیلی چیز مهمی است. رژیم سفاک و نسل‌کش و نامشروع این سعی می‌کنه با حضور خود در میدان‌های ورزشی بین‌المللی بر خودش مشروعیت دست و پا کنه. برای این کار از میدان‌های ورزشی استفاده می‌کنه. مستکبرین جهانی هم وابستگان اونها هم کمک می‌کنند و پشتیبانی از او می‌کنند. در این حوزه من به شما عرض می‌کنم هم به مسئولین محترم ورزش هم به خود ورزشکارا به هیچ وجه منفعل نشید. به هیچ وجه منفعل نشید. البته اونا اقدامات مقابله‌ای انجام میدن. این وظیفه وزارت ورزش، وزارت امور خارجه، دستگاه‌های حقوقی هست که از راه‌های حقوقی و از راه‌های دیپلماسی از ورزشکار حمایت کنند، نگذارند به او ظلم بشه. ما نمیتونیم به خاطر یک مدال، یعنی ورزشکار آزاده سربلند نمیتونه به خاطر یک مدال با نماینده یک رژیم جنایتکار دست بده در میدان ورزشی و او رو عملا به رسمیت بشناسه. این کار سابقه هم داره. حالا امروز برای رژیم صهیونیستی جنجال میکنن، اما در گذشته رژیم سابق آپارتاید آفریقای جنوبی همینجور بود. خیلی از ورزشکارای دنیا مسابقه نمیدادن با او. اون رژیم از بین رفت، نابود شد. اینم از بین خواهد رفت، اینم نابود خواهد شد. بنابراین مسئله خیلی مهمیه. از حقوق ورزشکار ایرانی و حتی ورزشکارای غیر ایرانی که به خاطر مواجه نشدن با نماینده رژیم صهیونیستی دچار محرومیت و اینها شدن، به همین ورزشکار الجزایری این دفعه، باید دستگاه از اینها دفاع کنند.